من زنم، از آتش گذشتم، از خاکستر برخاستم، زخمهایم را مرهم کردم و هنوز ایستادم. هیچ کس نمی‌فهمد چه جنگی در سکوت شبهایم پنهان است، اما من می‌دانم قوی بودن انتخاب من است، زیبا ماندن شجاعت من است و ادامه دادن سرنوشت من. هیچ طوفانی نمیتواند زنی را بشکند که خودش به تند باد بدل شده باشد.